سلام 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 سلام. بریم با هم دیگه یه پلو گوشت کهره‌ای درست بکنیم که هیچ جا مزهش تو نخوردن، هیچ جا طعمش احساس تو نکره بشه بچه‌ها. اول از همه پیازو خلالیه کنیم و پیازو ارزیم داخل دیگ با روغن فراوان که شروع به سرخ کردن بشه تو پیاز سبک بشه. بعد از اون گوشت کهره و تکه تکه کنیم و اشوریم آماده. پیوش هم جداگونه درتاریم داخل گوشتو که بریزیم داخل پیازو. چرا؟ چون ما غذامون بوی گوشت کهره ای بود، برای همین دنبش ریزیم داخل خود پیازو. ریزیم همراه پیازو و اوالیم تا خوب آب بشد و همراه پیازو شروع به سرخ کردن بکنه. تقریبا 10 دقیقه تا یه ربع زمان بعد این عملیات. بعد مرحله بعد بچه ها ادویه‌ای که داخل کپشن هم نوشتن اضافه کنیم به پیازو بعد از سبک بیدن اضافه کنیم و گوشتو ریزیم داخل. پیاز خودش هو بکنه داخل و شروع کن به نرم کردن گوشت. یه کار قدیمی ما ایجا ماها که هر وقت گوشت دیر نرمه بود چه کنیم؟ یه دونه کاشوق یا چنگال استیل کردنیم داخل گوشتو تا گوشتو نرم بود. حسابی اولیم گوشتو نرم بود، یعنی حلوا نبود فایده این توی هواری. البته نگفتن نماند اسم این غذا علاوه بر که پلو گوشتن به زبان جنوبی بهش اگن هواری، عربو بهش اگن مجبوس. بچه‌ها یه خو که شروع به نرم کردن برنج اضافه کنیم داخلی. برنجم مقدار هوی که داخل برنج رو ریزیم به اندازه‌ای که تقریبا 1 انگشت بیشتر از سطح برنج آب بشه و حالا بعد از تقریبا حدود 40 دقیقه تا 1 ساعت برنجو شروع کن به دم کشیدن و آماده سرو بود. بعدم اول از همه که به توا شروع بکنی به کشیدن باید برنج از همدیگه باز بکنی. برنج که باز موقع یه تکه گوشت و 1 ذره برنج داخل ظرف یوار مصرف و عدم با امید خدا برد به نیت غذای نظری. دمتو گرم بچه‌ها.